میخوام یه معما برات طرح بکنم راجع به سن و سال. اگر توی فرایند حلش فقط از یک نکته غافل بشی، کل سوالا رو از دست دادی. سلام به همه آرمی‌های عزیزم، رضا معمار هستم. به کلینیک دو زبانه ریاضی من خوش اومدید. بچه‌ها قراره با همدیگه یک معما حل بکنیم در ارتباط با سن و سال که توی کتاب درسیتون آورده شده و ما باید فرمولیزی شدهش رو بنویسیم و حلش بکنیم، ببینیم چه نکته‌ای رو اگر ازش غافل بشیم کل سوال رو از دست دادیم. بریم با همدیگه سوال رو ببینیم. گفته اختلاف سنی دو تا برادر با یکدیگر 4 ساله. اوکی؟ اگر 4 سال دیگه حاصل ضرب سن اونها 60 بشه، هر کدومشون سنشون چقدره؟ بچه کتاب درسی بوده، همون کتابی که خیلیامون غافل میشیم ازشا، ولی من حواسم بهش هست. بریم با هم دیگه سوال حل بکنیم. آقا برادر کوچیکه رو من اگر x بگیرم، برادر بزرگی خب میشه x به علاوه 4 دیگه، چون اختلاف سنشون چیه؟ 4 ساله. 4 سال دیگر. خیلی از بچه‌ها اینجا از اون نکته غافل میشن. بچه‌ها وقتی شما دارید مسائل مربوط به زمان رو حرکت میکنید، وقتی در جهت مثبت زمان حرکت میکنی، همه چیز اضافه میشه. 4 سال دیگه هم برادر کوچیکه 4 سال بزرگتر شده، هم برادر بزرگه 4 سال بزرگتر شده. میبینی من تمام این مجهولاتی که نوشتم رو به علاوه 4 کردم. این همون نکته که خیلی از بچه‌ها غافل میشن ازش. خب ادامه چی گفته؟ حاصل ضرب سنشون میشه 60. یعنی بچه‌ها x به علاوه 4 در x به علاوه 8 میشود 60. خب این میشه یک معادله درجه 2 دیگه. x2 12x به علاوه 32 میشود 60. 60 رو بنداز اینور. x2 به علاوه 12x منهای 28 مساوی می شود با 0. دو تا عدد پیدا می کنم ضربشون بشه منفی 28، جمعشون بشه 12x x. دو تا 14 تا میشه 28 تا، جمعشون باید بشه چقدر؟ مثبت. این مثبت میشه، این منفی. بچه x من 2 در میاد، x من منفی 14 در میاد. کدومش قابل قبول؟ خب این 2 مثبت قابل قبوله، سن کمیتش مثبت دیگه. بچه نگاه بکنید، سن این برادر کوچیکه الان 2 ساله، سن برادر بزرگه الان 2 به علاوه 4 میشه 6. پس بچه اگر از یک نکته غافل میشدیم اینجا، این نکته اینجاست، اگر از یک نکته غافل می شدیم کل سوال رو از دست می دادیم. برای اینکه از این نکات غافل نشی باید قدم به قدم با من همراه باشی، چون من کنارتم و قرار حال ریاضیمون کنار همدیگه به بهترین شکل ممکن تغییر بکنه، چون تو بهترینی و لایق بهترین ها.